شماره تلفن نه باقری نبرم از دوش تا هرچی بهت گفت شماره تلفن باقری نبرم و من نیش ایده خیلی مثلا چه کنی؟ شماره کارش داری شماره نه؟ یعنی چه کارش داری؟ اصلا پرونده بچه میخوام بینا من چی کنه؟ اصلا خواهم من خبر داره خبر نداره چه بیه؟ اصلا خواهم اطلاعات برش بیام بگم فلونی زنگزه اصلا از دوش تا هرچی باید با شماره نبیام نیدی خب من میخوام تو زنگ بزنی چی نیخوام با زنگ بزنم؟ من یه زنگ نزنم تایی پا پولیس بیاری بساتی جریان یه درد سری درستی که نیستی بدتر بیشتر کی از ایام درومن گم با ای اتفاق طوری بسای با زنگ پلیس بزنیم پلیس در جریان بود من نه با زنگ بزنیم سی چه مثلا دیدی رگی زنگ نزنیم نه راتی خبردار بود پلیس دن شونو چی بیارم خود برید چرا نبیار پلیس دن خبر داشته بود یادت بود اومد روم زنگ نزن خود بمیده هر کار دوست داری حالا اورن رادیابی که ایران رادیابی داره بیا ایدی چه پیغایی دادوانی کنی الان نه سگو یادت بود میره ولی زنگ نزن یه 100 بلا چه زنگ نزنم صبح یه چی من بگو قانم کن که ما زنگ نزنم به ای پیا کسی که فهمی فلانی و مهونه تو تهدیده چه دولت حالا چی زد گوه جورو بچه خود در خطر چه ربطی داره خب مثلا من یابو مملکت قانون بود من یابو همچنان بچه نبیام بدوزم برن فقط هی بزنم سر خودش کار نکنم برم دو دست همش نبیمشون چقدر ساده ای بوستی هی بحثی کنی و دیگه زنگ نزن اگه نمیخوای زنگ بزنی بیا بزن چه ساعته بری بالا طوری نیست البته صحبتی کنه ساشی را بالا باید ملو صحبت کنی سوال خش می دولتی گم بفرم خود دوست داری زنگ بزنی پلیس بیاری بفرم من نه زنگ زنم نه هم هیچ جریان سی پلیس در توضیح دارم خود داری ای تو کیگی موشکی کنم بد ایدی زنگ بزن برام خود هر گوشته بگذار چه چی کنی یه گوشی زنگ بزن هر کار دوست داری اخو زباب کرمنه دور بابا که با دست در نکنه که دور ما این خوی پیدا بکنی حتی تصویر ایدیه و ما هرچی بهش گم خواهم زنگ بزنم به پیای درای کنه من یابو نه بس رو دولش کن بس کن چه رفتاریه زنگ بزن از هرچی فکر ببره دریال یه جایی توی چی قرص کنی خدا کنی بدبختی کنی نشسته میده زنگ بزن رو باقری خدا و سر باقری برا باقری خوابی حدثه بکنه خب چه پیدا کن چه بجمعه که نایبون نجورش زنگ زینه پید بیا پید الو سلام برنده زای قرض قلک خوبین آقای باقر سلامتی ممنون تشکر مهونه خواستیم هم یا بوی تیکه پا بیانی رو یا خوب بین شمایی یه نفر زنگ همون زیبی بله نگی کن بله قانوتی که اصلا من بچه آسانی باعث بحث کنم مثال کیین شما؟ بیزوستی تربی باشه خدا هست ایدی چه خبا بیا با پیا این پرونده من نونم چه بکنم من یوبوی چه نپخوایی که روال قانونی نپیش برین تا کارتون درست بگو
نومتی هر کاری خود دوست داری بکنم یه اما باید نیستم اما پشت داری نیستم میتونم تیکه پشت رو بی کلا دفعه دومه من آدم اینو از دو گفتم من فاطمه چه تو؟ ما یه انتظار دارم که توی طوری با ما صحبت کنی واسه نیخه باور کنی ما هم دنار دوست دارم ما هم ناراحتم ما هم عصبی هم چه بگی بودم؟ بدونی تو با ما بگی خاموسی خاطر خشم بگم سی سلامتی سیچه بین بدترانه اتفاق باشه کنم سعی بزن با آقا دی بیا حق کاری دی انجام بلش کده هیچی نه بس من یه بود بهتره رو انتخاب بکنم اگر این خیلی تمام اسلام رفته رفیقی هرچی دارم یه خورده پیدی پلایزی درس کنم بیار دست چه بکن ما یه گام بستم همسر پرونده بگیم بینیم به اون یه گچه خب کارش یه نه خب او خصوصا من زنگ نزه علای عادت ست ناراحتی بلش نیز ناراحت ناران من دا ناراحت بس دام و جیری آیه خدا ناران مکو حالا باقری چه یا مثلا بفهم بفهم به سلام علیکم. سلام سلام. خوبی کار شما خوبی؟ زنگ زنگ کار داشتین؟ بله سلام سلام. سلام خبر خوبی؟ سلام. بشید بفرم بفرم. بی ببان بفرم یه بشه زمان نشه باقر خوبی؟ سلامتی چه خبر؟ سلامتی. چه بیاسی؟ حالا شما چطوری؟ خوبین سلامتی؟ سلامت خدای سلامتی دست شما ها والا هستی چی ایرو نگاه آدرس اونا تو اروپی قبلا گارو میرو نه متاسفانه یه سری اتفاق افتاد دیگه مجبور بیم حالا اون پدر ما ایرانه اون فاتح خوش همون قسمتی که ما بی اجاره اورو درست الان یه سری اتفاقات پیش اومده مجبور بیم ایران اتفاقی بوستیم بگو چه اتفاقی افتاد که جاتون عوض شدیم؟ والا دوش یه نفر زنگ زد سر گوشی فاطمه تم بعد از رفتن خود یه نفر زنگ لنا خوش زنگ زد صداشی ما گوشی رو به طرف قطع یا صدا نیما آنتن یا حالا هرچی دیروز دوباره زنگ زد و مثل چه تهدید که آقای دونو با مأمور رو بردین حسن و مارکی با ما نو بردیم خوش ما مأمور بنده مامانم آقای باقری از کجا فهمی که شما میمونه ما؟ جریان چنه ما اصلا او هم خواهی ما نمیفهمه زنگ زده چنه دقیق صحبت که انگار دوربین بالای کل سرمون نایبین اونه فیلم میگیرن به ما اینقدر دقیق گانیگان چه گوییم چه نگوییم چه بوبی چه نبوبی از ما خواست که با الان پلیس در ارتباط نبود حقیقت بله و ای که به مدت 3 روز به ما وقت داد امروز اولش هنم 3 روز وقت داد تا پولشون رو جمع کنیم بگو متاسفانه وقتی شرف شما یه حرف خواهد بزنین 100% داخل آشنا تو حسی چی کاره ده بیا آمار بگیده 100% خودو چیزی شک نوریم همینو کوچم فاطمه جالبی کسی که بخواد ردی آمالی بده ولی خیلی دونم خیلی دقیق همه چیزی گو و 3 روز مهلت داریم این مبلغ پول تعیین شدنه مثلا جمع کنین چقدر بود؟ و 500 500 میلیون خیلیه ما اصلا درست خب من بکشم میتونم اینقدر جمع کنم حالا شما چون گفتیم 500 تونش اصلا قراری پیگیم اصلا هیچ عنوان شما نباید پیگیم آقای باقری اگر یه وقتی بچم در خطر بود و اگر سکو ما تمام تلاشمون اینه که این چیاوان پیدا کنیم 100% هم پیداش کنیم فقط سوخت با خود اینجا دیریزه داره سوخت سوز نه شما 500 تون اصلا نباید ما پیجی کارا رو هم پیس گوکوری بیم پید بیم 500 تون
خبر کنید پول بس امانه روز- کنید به مرزی که اماوی و از روز خم زنگ زنم به تو. یعنی اصلا اینگار مثلا هو ایبینه مانه که ما کی پیل آماده کنیم نه به 3 روز مهلت داری به 3 روز دیگه باید بیای سکون الان چه شما حرف لیزنی ما نقشه چشیم با گروه ما هم با خودتون هم باهات بود ما نقشه چشیم یا داخل پیله رد یا بینه یا هرچی به هر حال ما قضیه ما 100% ما همیشه امید به خدا بود ما قضیه درست کنیم و چه کنم اینجوری جون بچه بنده خدا در خطر نی بر ریسک کنی برای بخوام راضی نبیام که فاطمه اصلا زنگ بزنه. چرا باز زنگ بزنی اتفاقا کار خوبی چه زنگ بزنی اتفاقا باز زنگ بزنی وقتی ما قرار یه پول یه چیزی جمع کنیم بدیم یه بنده خدا ما حداقل قرار یه پول بدیم حداقل بدونیم بچه با صحیح اصلا شما قرار نی پیل می وقتی یه دزد بیای چیده 500 تونه بگو آقا نه 500 بگو آقا 200 میخوای اصلا قانون نیست اصلا قانون طوری بود اصلا این تو اصول در اصلا ما رو با قانون میشناسن که بخوام کارو انجام کاری 100% طبق روال خوش حتما انجام میدیم ما تمام سعی کنیم که کاری انجام بی 100% این آدمی که بچه شما ندید 100% پیداش کنیم هم دست احتمالاً داره همون تا که تو گفتم یه کسی نه داخل آشناها تو داره نفوذ داره داخل نوادش چیه اینقدر آمار دقیق ایگم هم خطی که دارم تونه خیلی زنگ زدم خیلی بیمتون که پیگیریش کنیم او خط امیر او خط امیر هیچ مشکلی نداره حالا خب چه باچه کنم این همو ای ورور 100 متری شعار شاید اصلا همون خانم شاید زنگ بزنی. از اون بالا از خیلی چی دوباره که همه لازم جاش مشخص حالا یعنی یکی تو چه؟ شما نمیدونم چرا؟ ببینید چی سنده درست بود شما درست برابر همه چی درست خدا شکر آقای باقری شماره مشخصه که بهش برسی با بازم میخوایم بگیریم نه شماره نیزمی سیسیم شما گوشنا با خون رو شما هم باش شماست با همش دیسیم پروس شماره شماره با همش دیسیم کاملی کارو من اصلا چی الان هر موقع زنگ بزنید آدرس هر چیزی رو آمار کنید بشینید هر حضرت. زنگ بزنید برای اصلا خود شروع خوش شد. آقای باقری یه وقت پشیمون رو نکنید به خدا همه مخالفه خیالت که راحت. زنگ بزنم به خیال یه حرف راحته بزنم خیال راحت یه وقت اینو روی سیاسی پیش بیاد نه، دور نه. بده دست نبینم راحت. از اینو با شما خدای رو من رو بخوره بینم حتی بهشم زنگ هم داره قضیتون رو دست گذاره در نکنم لطف کردید خدا. تمام امید مو به شماه انشالله انشالله ممنون دست داره خش شوی سلام چطور آجه خیلی دارم چجوری بود آجیگام خدای آدارم مویدن گویدن دستم در آدم جنابا دست در نکنه چی دواره کنه اوستا لا ایدی یعنی جوی رته اون ساکاری که خود جوی کنه Dostu جوری کنه سیر دوست جوری کنه نه نه خونه داره یه سرتونه داره مبان گنده است بریم چشم شونه لا نه دوست جوری نه کنه نه یا من نه نمیشه پیاد رومه تو فعلا میخوام من دست من در نکنه اونو پشت دل که میگیره بیانه یه چی گاستن سرتونه درایه زینه بانگا میگه میدمه از شاری ما چی میدمه نه دوست جوری کنه سیر دار همون تاسو دوست جوری کنه مثلا چه وقت پیدا کنی ناجران هم بوزیا بجیریا چه خاطر کاری داشته بود یکم دلم آروم میگیره دوباره آشوب بیاد انشالله انشالله دو مزاینم زیستاشش نفته لا خورو امام دیدین جواب هم الو سلام بله ما حالی پیل جور نکنیم خب نه خیلی نترسم هنی پیل جور کنم کورا بفرستیم باشه خیلی گاهی بزنه خیلی شو نه بیرون حد نکن تو بر بیرون بیرون ناجران نبود باتوریا نه
بیار با نه آنیا بیار جیلی های ناجرانی خواهی بزنیم خب خدا یا شکر سلام یعنی واقعا خواب سمدو؟ آبش رو یعنی پشیمونو بیا؟ خود سنتی یعنی پشیمونو بیا؟ چه بقا مالا درد تو ماما شکر تو میداریم فاطمه من یکی بهت یکی نبدازه بره بعد درست روز بهش منصرف و دوباره زنگ زنگ یا بهت تردا با شاید دوریم یه تله نبود خود زیر دل من خوابیده نکن خدا کنه اون چیزی که من ذهن کنه یعنی ایگی نیست؟ خودش دلیلی داری یه بچه بدزده دوباره زنگ زدی بوری یعنی از وجدان گرفته شه زنگ بزنم باقری؟ نه فعلا زنگش نزن خبره منه اصلا از دید مشاهده کنیم ولی بله چی بود نهایت جامعه رم جلو تی بوسی اقل زنگ زنی یه کارش کنیم دوره ببینید چه اتفاق افتاد. اصلا چه خبر یه همیشه رسانه دیگه خمام ایده جلوتر آهی آدرسش آدرسش پرته تا کوی دقیقا نورم دارم یه آدرس بده نگاه ایگی چپ به یاراست به آخرشه باید یه پیاده بره قرار بود چیز دیولی آخرشه ها؟ خواهد چی داره؟ یه آدرس هم؟ باید بریم سیری چادر یک خود بالاتری هرچه ماشین میرونن باید بریم پیاده یک قرنه خطور پایت بسن اما پشت ها کلیسین عجله داری کن خیلی نمونده تو خوش از آدرس نیاد چه صحبت آدرس چرا ایری بوده پشت ای تپه حالا که هیدی دور من صدا بزن ها. دی صاحب صدا نارم دی ساعت دام برم نم چه خبر از چه خبر قرار یه چی بخرم دیر مونه زارت چی همونه با هیچ که نی سب کن بایی تا بیام بشینم بکاقه
لنا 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 زیر جاده در جلال زاده همینه ما همین نیست در همین زاده هست تو با دنبالت یه جعبه باش دنبال دخترت نباش این صدا نزن از همین نزدیکه هرچه یا سر کوه شاید از سر کوه وایسای با دوربین چیزی سیلی کنه جعبه چنه اپراتور دنبال یه مسیجه بجا جعبه باشه تو را بجرد همون برم این وسط جردم یه چیزی به درخت آویزون همیون نیسته؟ چه؟ یه پلاستیکی آویزونی رو همیونه؟ یه جعبه نامه نامه آهای کمسه لنایه اینو پاش بیار همینو با پاش بیار ها چن لنا منم ملنشه من ملن لنایم ایدی کمسه دوارمن کمسه دوارمن ماما ایدی ملن دوارمن ایدی ملن لنایم نامه رو بخونم نیست چنه بخونش ایدی تو بسه بخونش من چنه کفشش هستید فرستا خب ایدو کمشم فرستم یه بلادیه و پلیس هایسته پاشا خطی کنم فیلم بلنشه فرستایم یعنی فهمی که زنگ زایی؟ بدگون زنگ نزد وریس با جیرستان چیز درست نیم وریس تا بریم یه فیچی حالش کنیم وریس بری تا بریم بری بیا بریم پیش جور کنیم بری همون اولش هم بدگون زنگ نزد بی ما جونزم بگم بزن اونا یه جانیشونه من یا بو بیا هنی باشه و در نزه بو سرهای پیام به ما مرد چی بدگون تو گوشم بجی رفتی اصلا به گوشی رفتی خدایا چی بکنی بلنده بود تا بریم میره واسه اینس فایده نداره ویس تا بریم بری برن دنبال پیر بگردیم بری برن دنبال پیرش بگردیم 2 روز بیشتر وقت نیست بری چیزی وقت نه من غریبم بود براردن نیست بری بچم این آزمینو لنا منای عزیز و مامان دخترم کجانی؟ صد دفعه کنم
تحمل کن 1000 دفعه کن فاطمه دست بردا هی زنگ نزه هی نونو باغری بیا سر باغری نبخه با جون بسنه گم مبو مخاطر گون تا برین پیشی جلوی هم کنین جنی فرا برین پیلی بنده خانه بین بره هیگی چیزی خود هیگی چیزی خود هم هیگی چیزی خود مخوام اصاب نرا یعنی اگه دوار ممالک دامه کشتن یعنی اگه مدل مخوای تا آبو مگم بسا کار درستی نکنم هی بگو تقصیر تبی مگم بسا افسر پلیس بیا یه چی درست آبو گمی تا یابو گمی جوری یابو تیگی سخت آقا به جایی که دل داریم بی به جایی که بگی یه درسته یه فلانی یه بهمانه توی کنی خیلی خوب کنار می اصلا از این به بعدم میخوام بعد این رو بیای دوبار دوارا بگرده خب میدونم چه بکنم ای ضروری درست تیت چی کنی بیا باز هدیه نکشه درست صحبت کرده همین دونو چفر کنم واسا دست نکنی مگم بس ببی صاحبه بس ببی میخوام برم یه داخل بکشم بس کن ستی چنین کنی برو بشیم ماشی تا برم ما مخمه میدونم اصابت خورده مخمه میدونم که تو ناراحتی مخمه بد بگون نباید کارا بشه وقتی ما دیم آمار و هونمونه داره سیسه دوباره تو بیه بریزنگه من میدونستم مخیطم بری تا بریم ماشی بری من میدونستم مخیط اتفاق بسته با چی بگه بری میدونستم مخیط بلازرم بیام مخواستم یعنی کار درست انجام بیام طوری حالا هر چی بگذشت بخیر گذشت یا برا ایدی الان چی بکنم با میگردیم پیر بزوریم فایده نداره من همین ربط میرم کارخونه تمیز سال کارخونه من های با هم یه چیز داشت حرف نیستم هم برای مال برای تیدوهرل برای اوه یه جای با پیل بسنیم با پیل جمع کنیم با بی کلیمون هم بفروشیم با پیل جمع کنیم فقط با پیل انشاءالله که بیلش هیچ ناراحت دارم چیز درست هیچ خواستنم چیز درست میرم کارخونه تا برای تا برم باشو صحبت کنم برای یه چیزی ببیدن یا نه خدا حافظ آمازم خودتون زنگم بذار در زدی آنو برادرتم فکر کنید کار اشتباهی نما انجام دام نه خب راه قانونی معمولا بهترین راهه حالا چطوری فهمیدین چطور متوجه من به نظرم که نه 100% یه نفر همین آشنایل همین آدم که دوره برمونه داره آماریده کی داره برمون بیش که خود نبی زینب آقا امروز او رو نبی که بگم آمار داره بود یه هر چی داره آمار دقیقی ده یعنی کسی که از مو به مو این ماجرا خبر داره الان بمیرم من دوار من نایم به جبسی فرستانوه ما با آقا بکشم نه بلای سرش نیارن این هدفشون پیله کسی هم که هدفش پیله مطمئن بلای سرش نیارن ولی خود دنبال پیلن و یه خان مطمئن بون منم چی کنم اصلا که دنبال دادگاه و پاسگاه چیل نیره که به خیال راحت باید پیل بسونن واقعا کاش که نلانم پیدا بکنم اصلا دارم دیوونه یا با به نظرم الان که اینقدر همه چیز زیر نظر دارن سعی کن دنبال پیل بگردی تا مطمئن بون که داری دنبال پیل گردی چون قطعا این فهمن وقتی داری دنبال پیل گردی اپراتور بله چه کاری؟ نه اصلا همه اصلا خودم هم شک دارم دیگه میخوام نه
دیدی نه ده هیچی نمش نگم اگه خواستم به سر آقای باقری بگم خم فقط زنگ بزنم نه اصلا هیچ که اعتماد دارم نونم چی کنم اصلا شاید هم داخل همون کلانتری جایی شاید آدم داره نونو به نظرم دنبال پیل بود چون قطعا یه با این آماری که داره این متوجه بوش دنبال پیل داری جردی فعلا پیلت جور کن حالا بینیم بتریم از طریق همین پیلت یه جوری جورش کنیم پیل جور کنم باید دوباری بر بسونی هر مبلغش یه مقدارش تیو قرض کنی اگه مجبور بوی حتی هونت باید بفروشی وسیله هونت بفروشی چاره ای نیسته به نظرم فعلا دنبال پیل بود تا ببینیم چی بود.